ممکنه کودک شما فقط بچه پرتحرک و پر انرژیه و به اشتباه تشخیص بیش‌فعالی گرفته و یا واقعاً ADHD داره، ولی معمولاً شما شنیدید که بچه شیطونیه، پرتحرکه و گاهی وقتا هم به شما گفتن که بد تربیت شده. همین تشخیص‌های اشتباه میتونه زندگی بچه ما رو تحت تاثیر قرار بده و مطمئناً نوجوانی و بزرگسالیش رو هم تحت تاثیر قرار میده. من میخوام تو این ویدیو بگم ما چطوری بیش‌فعالی رو بشناسیم. اصلا تفاوت بیش‌فعالی و ADHD چی هست؟ چه تأثیری روی بچه‌های ما میذاره؟ آیا به درمان نیاز داریم یا نه؟ و این ویدیو برای دو گروه از بزرگسالا خیلی مفیده. یکی متخصصا، مشاورا، متخصصین کودک، معلما و مربیای مهد کودک و مدرسه، و یکی هم شما والدینی که یا فرزندتون تشخیص بیش‌فعالی یا ADHD گرفته و یا اینکه احساس میکنید علائمی داره که شاید ADHD داشته باشه. ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوایم با هم دیگه در مورد ADHD صحبت کنیم. ابتدا ببینیم اصلا کلمه بیش‌فعالی که ما خیلی استفادهش میکنیم یعنی چی؟ ما یه اختلال عملکردی در مغز داریم که حدوداً 8% از نوزادا با این اختلال به دنیا میان، یعنی همراه خودشون میارن. پس برای سبک تربیت من و شما نیستش که گاهی وقتا به اشتباه به ما گفته میشه که بچه رو بد تربیت کردی. وقتی بچه ما با این اختلال عملکرد مغز به دنیا بیاد، یعنی اینکه تو 3 زمینه یه ضعفایی داره. 3 زمینه اصلی که ما تشخیص میدیم ADHD رو. اولیش بحث تمرکز و توجه هستش، یعنی بچه‌ها به اندازه کافی تمرکز ندارن. مورد دوم تحرک زیاده، همون که بهش میگیم بیش‌فعالی، یعنی خیلی مدام جنب و جوش دارن. و سومین زمینه‌ای که بچه‌ها در این حیطه مشکل دارن بحث تکانه هستش، یعنی حرکت‌های هیجانی و یک دفعه انجام دادن بدون فکر. پس تو این 3 زمینه وقتی بچه‌های ما ضعف دارن ما بهش میگیم ADHD، که وقتی بخوایم این کلمه ADHD که مخفف یه اصطلاح انگلیسی هست رو ترجمه بکنیم میشه اختلال نقص توجه و بیش‌فعالی، یعنی 2 ساید داره. پس وقتی از ADHD داریم صحبت میکنیم هم در مورد نقص توجه باید دقت بکنیم، هم در مورد بیش‌فعالی یعنی همون هایپر اکتیو. پس چرا ما به همه بچه‌ها میگیم بیش‌فعال؟ این به اشتباه جا افتاده. شاید خیلی از متخصصام استفاده کنن، ولی معمولا در عوام و ما پدر مادرها یا معلما بیشتر کلمه بیش‌فعال یا هایپر اکتیو رو میگیم، به خاطر اینکه برای ما جا افتاده که بچه‌های ADHD خیلی پرتحرکن، در صورتی که باید به این توجه بکنیم بعضی از بچه‌هایی که تشخیص ADHD میگیرن اصلا اون قسمت و ساید بیش‌فعالی رو ندارن، یعنی بچه‌های خیلی آروم و ملایمی هستن توی رفتار و حرکاتشون. فقط احتمال داره که عدم تمرکز داشته باشن یا تکانه داشته باشن، یعنی حرکت‌های هیجانی داشته باشن و بدون فکر. پس ما متوجه شدیم که ADHD یک طیف هستش و زمانی که بچه ما تشخیص درستی بگیره و تمام اون علائم رو داشته باشه، یعنی یک ADHD کامل هست و روش درمانی خاص خودش رو هم میخواد و میتونه بچه ما اگر بهش فقط هایپر اکتیو گفته شده یا گفته شده ADHD از نوع عدم تمرکز، اون هم تشخیص درستی باشه که اون هم به تبع تشخیصی که براش گذاشته شده درمان خاص خودش رو داره. حالا من میخوام در مورد این 3 علامت یه چند تا مثال بزنم، مثال از علائم روزمره‌ای که بچه‌ها دارن که شما بیشتر لمسش بکنید. اگه داریم از عدم تمرکز و توجه صحبت میکنیم یعنی چی؟ معمولاً این بچه‌ها بیشتر از چند دقیقه، شاید 4-5 دقیقه نمیتونن روی موضوعی تمرکز کنن. پس اگه بچه شما 10 دقیقه 15 دقیقه میتونه با اسباب بازیش بازی بکنه یا با آیپدش داره یه بازی رو انجام میده، یا اگر دبستانی هست داره تکلیف و هومورکش رو 10-15 دقیقه انجام میده و تمرکز داره، ما نمیتونیم بگیم این بچه عدم تمرکز و توجه داره. و یا اینکه این بچه‌ها معمولاً وقتی صداشون میکنیم بارها باید صداشون بکنیم و اصلاً صدای ما رو نمیشنون، انگار تمرکز و توجهشون خیلی پایینه. اگر دبستانی هستن، مدرسه یا مهد کودک میرن، خیلی وسایل رو جا میذارن و فراموش میکنن
و یه نشونه دیگه برای این دسته از علائم اینه که وقتی 2 یا 3 تا دستور رو پشت سر هم به بچه‌ها میدیم، بچه‌های ADHD نمیتونن فالو بکنن. همیشه البته این اتفاق میفته، نه بعضی وقتا بتونن و بعضی وقتا نتونن فالو بکنن. گروه بعدی علائم گفتیم پرتحرکیه، به این معنی که بچه ما بدون اینکه یه لحظه استراحت بکنه مدام در حال جنب و جوش و تحرک هست. پدر مادرها برای من اینجوری توصیف میکنن تو اتاق درمان، میگن انگار از لحظه‌ای که بیدار میشه موتورش روشن میشه تا لحظه‌ای که بخوابه آروم و قرار نداره، یک سره در حال بالا رفتن و پریدن و جهیدن از مبل و صندلی و در و دیوار و کانتر آشپزخونه هستن این بچه‌ها. قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو یه خواهشی ازتون داشتم. من ممنون میشم که اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید لایک بکنید یا برای ما کامنت بذارید. اینطوری این ویدیو به افراد بیشتری نشون داده میشه. ضمناً اگه به محتوای روانشناسی علاقه دارید میتونید پیج ما رو در اینستاگرام هم فالو کنید به آدرس همراز.روانشناسی. و دسته بعدی علامت که گفتیم تکانه بهش میگیم، یعنی رفتارهای بدون فکر که میتونه اینجا کم صبری هم جزو علائم بچه‌ها باشه. نوبت رو نمیتونن رعایت بکنن، مدام وسط حرف ما میپرن و به خاطر همین علامت‌ها و یا همون هیجانی رفتار کردن ها یا تکانشی رفتار کردن نمیتونن دوستاشون رو نگه دارن، یعنی مشکل توی روابط دارن. دوستش رو هول میده، اسباب بازی رو میگیره و مشکل پیدا میکنن توی روابط با دوستاشون و اتفاقا اینجا هستش که معمولاً به ما میگن که بچه‌ها رو خوب تربیت نکردین یا یه بالاخره کامنت های منفی از اینجا به ما وارد میشه. اینا علائمی بود که بچه‌ها داشتن و عرض کردم خدمتتون 3 تا دسته اصلیه، یعنی برای تشخیص من و همکارای من اگر بخوایم تشخیص درستی بذاریم به این دسته علائم دقت میکنیم، ولی توی تایم 40-45 دقیقه‌ای با مصاحبه کامل، دیدن خود بچه، ویدیوهای بچه رو میبینیم و کلی سوال دیگه هست، مثل اینکه شرایط مالی خانواده چجوری هست، روابط زن و شوهر چطوری هست، بچه چندم خانواده هست. تمام اطلاعات رو کنار هم میذاریم و هر کدومشون میزانی سهم دارن. با علائم و نشونه هایی که داریم بعد میتونیم تشخیص درست بدیم. ببینید تشخیص ADHD کار آسونی نیست، به خاطر اینکه شاید همین الان همین چند تا علامتی که گفتم تعداد زیادی از شما دارید میگید که بچه ما احتمالاً ADHD یا هایپر اکتیو هست، در صورتی که خیلی طبیعیه که وقتی یه بچه مثلا با آیپدش داره بازی میکنه یا حواسش به اسباب بازیش هست ما صداش بکنیم و صدای ما رو نشنوه، چون تمام حواسش به بازیه. خب ما نمیتونیم اینو لیبل بهش بزنیم. یا اینکه اگر بچه ما هم بازی نداره یا خودمون خیلی نمیتونیم باهاش وقت بذاریم بازی بکنیم، توی خونه کوچیکی داریم زندگی میکنیم، اون بچه داره از در و دیوار و مبل بالا میره و داره اینها رو به عنوان اسباب بازی استفاده میکنه. یا اینکه اگر تو خونه ما تنشی هست، موضوعی هست که داره به بچه ما ترس و نگرانی میده، بچه ما تمرکز و توجهش میاد پایین. بعد ما میبینیم که مثلا معلم مهد کودک یا معلم کلاس اول و دوم میگه که این بچه حواس پرت، این بچه عدم تمرکز داره و خیلی وقتا به اشتباه لیبل ADHD به بچه‌ها زده میشه. پس برای تشخیص دارم علائم رو میگم که بهش توجه بکنید، ولی واقعا کار یه متخصص هست، چون اینا علامت‌های درشتری هست برای شناخت ADHD و ما نیاز داریم به علامت‌های خیلی ریزتر که کنار اینها گذاشته بشه و توسط یه متخصص بررسی بشه. خب حالا با هم ببینیم اشتباهات رایج در تشخیص ADHD چیا هستن. هر بچه‌ای که شیطونه و شلوغ میکنه هایپر اکتیو نیست. هر بچه‌ای که حواس پرتی داره ADHD نداره. اگه فقط توی خونه علائم داره ما تشخیص ADHD نمیتونیم بذاریم. ADHD چند جا هستش، هم تو مدرسه هست، هم تو خونه هست، هم تو مهمونی هست، هم تو مرکز خرید هست. اگر 4-5 روز خوبه، 1-2 روز علائم داره ADHD نیست. اگر در 11-12 سالگی ما رفتارها و نشونه‌هایی ازش دیدیم که به نظر میاد ADHD یا به اشتباه کسی به ما تشخیص ADHD داده، ADHD نیست. حتما تشخیص ADHD زیر 6 سالگی اتفاق میافته، یعنی بچه ما علائمی رو از خودش نشون میده زیر 3 سال، معمولا تا 3 سال نشون میده خودش رو، اگر نه بین 3 تا 6 سالگی حتما ما میبینیم علائم و نشونه هایی که مشکوک میشیم یا توی مهد کودک و مدرسه به ما این آلارم رو میدن.
و مورد آخر اینه که اگه فضای خونه ما تنشی داخلش هست، بچه ما احتمال داره علائمی رو شبیه بچه‌های هایپر اکتیو یا ADHD از خودش نشون بده. من در ادامه ویدیو میخوام به چند تا از سوالهای شما عزیزان جواب بدم. پرسیده بودید چه موقعی نیازه به متخصص مراجعه بکنیم. حداقل 3 تا آیتم رو باید در نظر بگیریم و بعد بریم سراغ متخصص. علائمی که گفتم رو حدود 5-6 ماه باشه که بچه ما داره. یعنی اگر که برای 2-3 هفته یا 1 ماه علائمی رو داریم میبینیم، سریع سراغ متخصص نریم، صبوری بکنیم. مورد بعدی اینه که عرض کردم حتما علائم رو تو چند محیط بچه نشون بده. یعنی فقط توی خونه اگه علائم رو داره، احتمالا مورد دیگه هست و باید متخصص بررسی بکنه. ADHD اگر باشه یا هایپر اکتیو، چون مسئله اختلال مغزی هستش، بچه نمیتونه تعیین بکنه، یعنی سلکت بکنه که اینجا باشم اونجا نباشم، پس همیشه اون علائم رو داره. و مورد بعدی که خیلی مهمه، به فانکشن بچه دقت بکنید، به عملکرد روزانه بچه دقت بکنید. آیا کارهای خطرناک، کارهای تکانشی زیاد داره؟ آیا طی روز اون فانکشن روزانهش چیه؟ خوردن، خوابیدن، بازی کردن، دوست پیدا کردن، درس خوندن، حالا انجام تکلیف و هومورک، توی اینا مشکل خاص و جدی داره به خاطر علائمی که داره؟ اگر اینطوری هست، بله بهتره که با یه متخصص مشورت بکنیم. سوال بعدی اینه که چه کسی باید تشخیص بده؟ بهترین متخصص مشاور یا روانشناس کودک هستش. سوال دیگه ای پرسیدن که درمان به چه شکلی هستش؟ درمان ADHD یا هایپر اکتیو یک درمان چند وجهی هست. یعنی اینکه ما نیاز داریم یه کار تیم ورک انجام بدیم، خصوصا زمانی که بچه ما 3 تا زمینه اصلی رو درش مشکل داره یا در 2 زمینه مشکل داره و میزان زیادی اون مشکل رو داره نشون میده. تو این بچه ها ما نیاز داریم که شاید دارو درمانی خط اول درمانمون باشه، بعد با خود کودک، متخصص و مشاور کودک بلده که چه آموزش هایی رو پیش بره، چه مهارت هایی رو بهش یاد بده. و با خانواده هم جداگونه خانواده درمانی داریم، یعنی یه چیزهایی رو بعد به خانواده آموزش بدیم. حتی گاهی وقتا ما به مدرسه هم نامه میدیم یا براشون وایس میفرستیم و ازشون میخوایم که با ما همکاری بکنن. عرض کردم اگر درمان چند وجهی است و اگر ما تیم ورک پیش بریم، خیلی سریعتر و بهتر نتیجه میگیریم. پس درمان یک درمان کامل و جامع و چند وجهی هستش. سوال دیگه ای که پرسیدن اینه که آیا درمان میشه؟ تا امروز که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم، یعنی اواسط 2026، حدوداً 80% از بچه هایی که درمان درست و به موقعی میگیرن، یعنی فرصت درمان رو از دست ندادن خانواده، بله کاملا درمان میشن. یعنی به سنین نوجوانی که میرسن، متخصص آروم آروم، متخصصی که دارو داده یعنی روانپزشک، آروم آروم دارو رو دوزش رو کم میکنه و بعد قطع میکنه و علائم کامل از بین میرن. در انتهای ویدیو 2 تا صحبت دارم، یکی با والدین و یکی با معلم‌ها و مربیای مهد کودک. شما والدین عزیز، اولین گزینه که دوست دارم بهش توجه بکنید اینه که ما داریم در مورد یک اختلال عملکرد مغز صحبت میکنیم که کاملا قابل درمان هستش. عرض کردم درمان چند وجهی داره ولی قابل درمانه. دومین مطلب اینه که خیلی از رفتارهای فرزند شما خرابکاری و لجبازی و شیطنت نیست. لطفا مراقب باشید اگر تشخیص ADHD یا هایپر اکتیو براش گذاشته بشه و کمک بکنه یه متخصص به شما، خیلی از رفتارهای بچه آرومتر میشه و رفتارهای منفیش از بین میره و دیگه نیاز نیستش که این بچه تنبیه بشه، توهین بشه، تحقیر بشه که آیندهش تحت تاثیر قرار بگیره. و مورد سوم که دوست دارم بهش توجه بکنید اینه که گاهی وقت کامنت های منفی شما میگیرید و دوست دارم خودتون اینو بدونید که اصلا ربطی به سبک فرزند پروری شما نداره. نیاز نیست که خودتون رو سرزنش بکنید. و شما مربی‌ها و معلمای عزیز، سهم خیلی زیادی دارید برای تشخیص اختلالات روانی. واقعا به سهم خودم از شما متشکرم، سپاسگزارم. خیلی ممنون از اینکه توجه دارید به غیر از اینکه درسی که وظیفتون هست آموزش بدید،
به نکات ریز این چنینی هم توجه میکنید، به خانواده ها بازخورد میدید و خانواده ها با بازخورد شما میرن سراغ مشاور و متخصص و برای بچه ها کمک و درمان میگیرن. یه مشکلی که همه معلما و خیلی از پدر مادرها در موردش از من سوال میکنن اینه که چطوری بچه ها حرف شنوی دارن و خیلی راهکار میخوان. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه دقیقاً در مورد 8 راهکار هستش که من برای حرف شنوی بچه ها گفتم و مطمئنم که به شما کمک میکنه. از همراهی شما سپاسگزارم.